با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال رقیب. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما اتفاقهای بین رقیب و طرف احساسی و مسائل بین رقیب و طرف احساسی است. با نام و یاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو هم اکنون و در همین لحظه بر شما عزیز دلم آشکار کنه. آمین. ببینیم چه اتفاقاتی در راه هستش و شرایط رابطه به چه شکل هستش. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. بله، چیزی که کائنات داره بهش اشاره میکنه در اینجا شرایط طرف احساسی هستش، شرایط خوب و عالی که داشته، همونطور که ملاحظه میفهمید. بله، و این شرایط به هیچ تبدیل شده، کارت هیچ رو داده در اینجا. بنابراین طرف احساسی از شرایط موجود راضی نیست و همش غور میزنه سر رقیب که از وقتی که تو توی زندگی من اومدی شرایط من خیلی سخت شده و دنبال تموم کردن این موضوع هستش، کامل شدن خودش و تموم کردن این موضوع. تمام ما به معنای یک پایان دادن به این شرایط هستش. از این شرایط میخواد خودش رو نجات بده طرف احساسی. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه میگه که به گذشته و مسائل مربوط به گذشته فکر کردن طرف احساسی رو داره بهش اشاره میکنه، همونطور که ملاحظه میفهمید. ولی مسائل مربوط به گذشته رو داره بهش اشاره میکنه و اینکه خیلی صبوری کرده. به رقیب میگه که خیلی صبوری کرده و هر کسی جای او بود خیلی پیش از اینها رابطه رو تغییر میداد و به دیشیم یعنی به تغییرات داره فکر میکنه و در خصوص این مسائل با رقیب صحبت کرده و صحبت میکنه طرف احساسی. مسئله دیگری که کائنات بهش اشاره میکنه میگه یه برنامه هایی داره، یه فکرایی داره طرف احساسی. حتی اگر به رقیب نگه و به روی رقیب نیاره دنبال این هستش که یه تغییراتی ایجاد کنه و در درونش به مسائلی فکر میکنه و توی درون خودش یک انقلابی برپا هستش. یعنی یک کاری میخواد بکنه که رقیب شاید حتی روحش هم خبردار نباشه و از این مسئله با خبر نشه. و چون یکم روحیه خودشیفتگی در طرف احساسی وجود داره این کار رو خیلی راحت میتونه انجام بده. حالا اینکه دل کندن که کلا دلبستگی نمیتونه نسبت به رقیب با این اوصاف با این شرایط فعلی داشته باشه، ولی از طرف دیگه هم کائنات داره به این مسئله اشاره میکنه که رفتن برای طرف احساسی از رابطه رقیب خارج شدن بسیار بسیار سهل و آسان میتونه باشه. ولی ببینیم دیگه چه مسائلی رو میخواد کائنات آشکار کنه. بله و در اینجا هم همونطور که ملاحظه میفرمایید غروب خورشید رو داره بهش اشاره میکنه. غروب خورشید در واقع داره میگه که این رابطه تمام شدنی هستش، پایان داره، در خصوص مسائل مربوط به خونه و خانواده یا زیر یک سقف بودن و در خصوص مسائل کلی. و اگر به ستارگان و ماه هم اشاره بخواد بکنه میگه که شرایط جدید میخواد برای خودش به وجود بیاره. ولی آهنگ، حالا اینکه میگه که تو به ساز من نمیرقصی، خب منم وارد رابطه با فردی میشم که منو بفهمه و از طرف دیگه به میوه داره اشاره میکنه. اگر از شما فرزندی داره یا قرار بوده با شما فرزندی داشته باشه به این مسئله فکر میکنه، یا حالا توی دلش ممکن هست بگذره این مسئله ولی به شما چیزی نگفته باشه. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه شادی کردن
و اون تغییرات براش خیلی شیرین خواهد بود. چیزی که نشون میده پایین تغییرات شادی کردن رو داره بهش اشاره میکنه و این صبوری کردن یا حالا بارداری یا بچه دار بودن. کلا خب بارداری به معنای حالا غم هم میتونه باشه و فارغ شدن از بارداری به معنای فارغ از غم اینجا میتونه معنا بده که میوه حالا این مسئله رو داره بهش اشاره میکنه که براش میتونه شادی آفرین باشه پایان این صبوری کردن و منتظر فرصتی بودن رو باز هم داره بهش اشاره میکنه. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه طرف احساسی، میگه من دنبال یک عشق هستم، دنبال یک نفر که من رو عاشقانه دوست داشته باشه و هستند کسانی که عاشقانه من رو دوست دارن و چرا باید وقتم رو با تو به بتالت بگذرونم رو به رقیب در خصوص این مسئله حالا به این شکل عنوان کردنش رو داره اشاره میکنه همونطور که ملاحظه میفرمایید. و اینکه احساس میکنه که حالا یه جورایی تو دست رقیب هم زندانی هست ولی ببینید قفل باز هستش، یعنی که طرف احساسی هر موقع بخواد بره میتونه بره، اما دلایلی وجود داره که طرف احساسی داره صبوری میکنه در حال حاضر و میخواد یک رابطه دوستانه، یک رابطه عاشقانه داشته باشه، یک رابطه دوستانه. این طرف همونطور که ملاحظه میفرمایید به عشق داره اشاره میکنه و این طرف هم داره همونطور که ملاحظه میفرمایید به دوست داشتن، دوستی، یعنی یک رابطه عاشقانه ای میخواد که در واقع این رابطه براش درها رو باز کنه به سمت دوستی. یک رابطه دو نفره میخواد داشته باشه، یک رابطه واقعی که هم دوستی درش معنا داشته باشه و هم عشق درش معنا داشته باشه. یک همراه، یک همسفر میخواد برای خودش در واقع و میگه که من جسارت این کار رو دارم، در شرایط خیلی سخت قرار گرفتم و میتونم یک راهکاری برای خودم پیدا کنم. بله و چیزی که داره اینجا بهش اشاره میکنه، موضوع دیگری که به کائنات داره بهش اشاره میکنه این هستش که با فردی در مورد این مسئله صحبت کرده، اون فرد هم تاییدش کرده و در اینجا ماه رو داره نشون میده با فردی که صحبت کرده در مورد مسائل احساسیش صحبت کرده. ماه احساس هستش و از نظر احساسی هم به این فرد انگار که یک ایمان و اعتقاد خاصی داره بهش اشاره میکنه همزمان. مسئله دیگری که هستش با هم بودن، در کنار هم بودن، انگار که رقیب فاصله گذاشته بین او و همه عزیزانش یا همه کسایی که دوست داره و این مسئله هم برای طرف احساسی خیلی گرون تموم شده و حتی قبول کردن یه سری از خواسته های رقیب براش خیلی احمقانه میاد. میگه من چرا آخه این کار کردم، چرا مثلا قبول کردم و شرایط خیلی خوبی رو از دست دادم، حالا که درون خودم میرم و در درون خودم سفر میکنم، به خودم میام. در واقع میگه که حالا که به خودم اومدم تازه میفهمم که رو چه اشتباهاتی کردم و همه رو این فرد میگه به چشم من سیاه و بد کرده بود، همه رو دشمن به من نشون میداد، حتی دوستان من رو با من دشمن کرده بود و نگاه من نسبت به دوستانم نگاه یک دشمن بود و حتی یه جاهایی من با عزیزترین کسان بدرفتاری کردم به خاطر او. و اینکه میگه که یک شروع دوباره میخوام داشته باشم، یک شروع دوباره میخوام داشته باشم و میخوام با او مثل خودش رفتار کنم و سقوط رابطه رو به وضوح داره بهش اشاره میکنه. ولی همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. آمین. ببینیم که دیگه به چه مسائلی میخواد اشاره کنه. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه و به وضوح مشخص هستش، شرایطی که میگه داشتم و اینکه میگه خبرهایی گرفتم. ببینید اگر شما پیامی برای این فرد فرستادید یا حالا
یه صحبت‌هایی با این فرد میکنید یه موقع‌ها، یا اصلا کلا در ارتباط هستید با این طرف احساسی، به شما امیدوار هستش. خورده حالا اینجا که در مورد جسارت حرف میزنه، حالا چون دلش روشن هستش هم میتونه یکی از دلیلهاش باشه. و هر جهت به فراوانی و برکت اشاره میکنه. این فراوانی، این برکت میتونه از نظر احساسی هم باشه، از نظر مالی هم باشه. و این تالی به معنای این هستش که طالع من خیلی قشنگ و خوب هستش و نگرانی میگه ندارم، و حالا همون به بارداری، حالا فارغ از غم شدن هم داره در اینجا اشاره میکنه. و میگه من کلا آدم توانا و توانمندی هستم. در واقع یه خورده فخر فروشی و اینکه حس حقارت در رقیب رو به وجود میاره رو داره. حالا میتونه این جزء کاراکتر این فرد باشه، یعنی این فرد با همه همینطور هست، یا اینکه از دست رقیب خیلی عصبانی هستش اینطور صحبت میکنه. ثروت و استقرار داشتن و اینکه لیاقت خودش رو خیلی بالاتر از رقیب میبینه و به رقیب همین حرف رو میزنه. و در خصوص اینکه بی اعتماد هستش، یوان سیزلیک میگه هیچ اعتمادی به رقیب نداره و حتی میگه از نظر مادی هم خیلی چیزها رو از دست داده به خاطر مالی، به خاطر رقیب. از نظر مالی خیلی چیزها رو به خاطر رقیب از دست داده و به حتی ورشکستگی یا بدهکار بودن داره اشاره میکنه. و اینکه اعتبارش رو از دست داده، حالا به خاطر نوع رابطه میتونه باشه یا به خاطر واقعا رقیب میتونه باشه. و اینکه حالا اینکه آشناییشون به چه شکل بوده، به چه صورتی بوده، ممکن هست روی وجهه اجتماعیش تاثیر گذاشته باشه، روی مسائل خانوادگی تاثیر گذاشته باشه. هر کدوم از اینها میتونه باشه. و اینکه رقیب رو به عنوان یه آدمی که چشم مدلش سیر نمیشه داره معرفی میکنه. میتونه هم بحث مالی این قضیه رو داشته باشه و هم از بحث معنوی. حالا بعضی ها هستن که هر چقدر داشته باشن سیرمونی ندارن، به قول معروف، هر چقدر از نظر مالی تامین باشن. ولی از طرف دیگه میتونه اشاره به خصوصیت اخلاقی رقیب بکنه. به طور مثال میگه با فلانی حرف نزن، با فلان دوست حرف نزن، فاصله بذار، این خوب نیست، این اینجوریه، اون اونجوریه. وقتی طرف احساسی میگه چشم، دوباره میره دنبال بعدی، میگه اونم حذف کن، اینم حذف کن. به این معنا هم میتونه باشه، یعنی که از نظر روحی فردی هستش که چشم و دلش سیر نمیشه و بیشتر و بیشتر میخواد. یعنی هر چقدر طرف احساسی یه قدم عقب‌تر میره، رقیب سعی میکنه 2 قدم جلوتر بیاد. یعنی که همش میخواد موضعش رو حفظ کنه، قوی‌تر کنه، محکم‌تر کنه و طرف احساسی رو به عقب برونه. طرف احساسی رو از خواسته ها و داشته هاش دور کنه، چیزی که اینجا کائنات داره بهش اشاره میکنه. مسئله دیگری که کائنات بهش اشاره میکنه، بله ببینیم چه هستش دیگه، چه مسائل هستش که طرف احساسی نگران و یا ناراحت هست از اون بابت ها. مسئله دیگر این هستش که شرایط مالی و شرایط اعتباری، شرایط اجتماعی، شرایط احساسی خانوادگی، همه چیز در تزلزل و در نزول هستش. یعنی که همه چیز رو به پایین رفته، همه چیز زیادی به قول معروف دیگه اون فیتیلر پایین کشیده، طرف احساسی که به مرز خاموشی رفته و میگه همش تو حسرت ها موندم من، چیزهایی که امکانهایی که به راحتی در دستم بوده. و اینکه بعد ترک شدن، طرد شدن و بدون عشق و علاقه موندن، خب این مبحثش خیلی برای طرف احساسی مهم هستش که مورد توجه باشه. ولی خب رقیب انگار دور و بر طرف احساسی رو خالی کرده، بعدم خودش هم به طرف احساسی بی توجهی داره و میگه شروع های دوباره و
بله و یک شروع های دوباره و حتی جلوی پیشرفت طرف احساسی رو هم گرفته. حالا میگه به خاطر بی تجربگیم، طرف احساسی میگه به خاطر بی تجربگیم این اتفاق افتاد. حالا خودمونیم، کسی نیست که به خاطر بی تجربگیم اینجوری داره میگه، یعنی باز هم از اون موضع قدرتش نمیخواد پایین بیاد. و صبوری کردن میگه به سختی انتظار میکشم. و اینکه بله میگه که اینکه حالا این تأخیرش میگه خیلی برام رنجاور هستش و به خاطر این هستش که قدم‌های اشتباهی برداشتم و به خاطر اون قدم‌های اشتباه برداشتن توی همچین شرایطی گیر کردم و انگار که میگه که یک استوپی شده توی زندگیم و این به خاطر اینکه من تنبلی میکنم، میگه نیستش به اون معنا، نیستش در واقع، من مجبور هستم که یکم صبر کنم. یک زیبایی ملائک ببینیم که 3 کارت میخوایم ازش ببینیم چی میخواد به ما در این خصوص. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. اولیش به مسئله قهر بودن و دومی اون به قول معروف تصمیم های آنی، تصمیم هایی که حتی میتونه از روی خشم باشه، به صورت آنی گرفته طرف احساسی و خودش رو گرفتار کرده، یا تصمیم هایی که احساس میکرده به نفعش هستش، به خاطر اینکه به نفعش تموم بشه، به خاطر اینکه به قدرت برسه. حالا اینکه طرف احساسی مشکل واقعیش چی بوده، اون هم یه مبحث بزرگی هست برای خودش. به طور مثال چون خودشیفته بوده خواسته وارد یک رابطه 3 نفری بکنه، چون خودشیفته بوده و خودشیفته ها اغلب خیانت میکنن، آیا به خاطر این بوده؟ یا چون این فرد یه آقایی بوده که اصلا 40 سالش گذشته بوده، برای اینکه بتونه به خودش ثابت کنه که من هنوز هم وجود دارم، هنوز هم قابلیت های خودم رو دارم، هنوز هم جوان هستم، هنوز هم شاداب و سرزنده هستم، هنوز هم هستن کسانی که من رو بخوان، خودش رو خواسته محک بزنه. خب در این خصوص ها اگر بخواید میتونیم انرژی خالی داشته باشیم، کافی که کامنت کنید. به هر جهت اینکه حالا دلیل این مسئله شاید از ظاهر قضیه خیانت به نظر بیاد، ولی خیلی فرق هست بین این کاراکترها، بسیار بسیار فرق هستش. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه خداوند و حالا بگیم که خواست خداوند و خواست کائنات رو داره بهش اشاره میکنه، و یا فردی که فیگور پدر رو داره، یک فردی که مسئولیت پذیره، حتی ممکنه این فرد خانوم باشه ولی فرد مسئولیت پذیری باشه. صحبت کردن طرف احساسی با این فرد رو داره بهش اشاره میکنه و کمک خواستن هم فکری خواستن رو داره بهش اشاره میکنه. و مسئله ای که وجود داره در اینجا، انگار که یک مهر تأییدی این فرد روی حرفای طرف احساسی زده و از اینکه طرف احساسی خواسته با رقیب یک جدایی داشته باشه، سعی کرده این فرد مصممتر بکنه طرف احساسی رو. برای عزیز دلم چه تا این لحظه لایک سابسکرایب نکنی، لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، از چنل خودت حمایت کن. در نور باشی.